سلام، به کانال آشپزشو خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوام طرز تهیه گرد لیمو امانی رو بهتون آموزش بدم که هیچ تلخی نداره و اضافه کردن این چاشنی به غذاهاتون مخصوصا قرمه سبزی طعم خورشتتون رو بی‌نظیر میکنه. از اینکه این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید سپاسگزارم. خب حالا بریم سر پودر لیمو یا همون گرد لیمو که برای خورشتای قرمه سبزی یا قیمه یا هر چیزی میتونید استفاده بکنید. همونطور که میدونید این گرد لیموها بیرون هم آمادهش هستش، تجاریش هستش، اما یه مقدار دقت کرده باشین به تلخی میزنه. چرا؟ به خاطر جنبه اقتصادی و در واقع صرف وقتی که میخواد تا همه اینها رو از پوست خارجی جدا بکنن و گرد لیمو درست بکنن، این کار رو نمیکنن. میان با همین یعنی به همین شکل با همین شرایط اینها رو آسیاب میکنن و این تلخی پوست و تلخی هسته های داخل لیمو باعث میشه که گرد لیموهای آماده و تجاری به تلخی بزنه. خب حالا من میخوام بهتون یاد بدم چجوری گرد لیمو درست بکنیم که به تلخی نزنه. خب من یه مقدار از قبل آماده کردم ولی الان روشش رو خدمتتون میگم. خب که ببینید چجوری میتونیم لیموها رو تبدیل به این در واقع پودر بکنیم و بعد آسیابشون بکنیم. برای این کار لیموها رو وسط دو نصف میکنیم. من خیلی جاها دیدم میگن که این رو بذارید روی داخل مثلا کیسه فریزر بکوبیدش، اون موقع این پوست ها خورد میشه و جدا کردنش خیلی سخت میشه. بهتره که شما این روشی که من میگم استفاده بکنید. هر چقدر که لیموهامون در واقع درشتر باشه، خب مغز بهتری بهمون میده. نه اینکه لیمو کوچیکا رو نشه استفاده کرد، اون لیموهایی که ریزه چون اینا بالاخره ریز و درشت داره دیگه، اونها رو هم میشه استفاده کرد. اول این لیموها رو میشوریم که آلودگی های محیطیش بره، میذاریم خشک میشه. وقتی که خشک شد روی تخته به وسیله یه چاقویی که کاملا تیز باشه به این شکل، ببینید چاقو رو من میگیرم تو دستم، تکیهگاهش رو میذارم روی تخته و سعی میکنم لیمو رو از وسط خیلی آروم به دو قسمت تقسیم بکنم. تا حد امکان سعی میکنم که این خورد نشه خیلی، یعنی در واقع پوست بیرونیش خورد نشه. ببینید یک بار دیگه تکیهگاه دستم رو در واقع تکیهگاه میکنم برای چاقو، نوک چاقو رو میذارم روی تخته، لیمو رو با دوتا انگشتم میگیرم از وسط و سعی میکنم با فشاری که با دست راستم میارم این لیمو رو در واقع خورد بکنم به این شکل. خب باقی لیموها رو هم به همین شکل اول از وسط دو نیم میکنم. بعد میام هسته هایی که داخلش معلومه، تا اونجایی که معلوم هست این هسته ها رو ازش جدا میکنم. خب دیدین؟ حالا این یکی ها رو هم به همین شکل اول هسته هاش رو جدا میکنم. البته گاهی اوقات زیرش هسته هایی هستش که مخفیه، اونها رو هم زمانی که میخوایم مغزش رو در واقع جدا بکنیم از پوسته خارجی، اونها رو هم میبینیم و جدا میکنیم. هر چقدر که هسته داخلش نباشه این لیموی ما تلخیش کمتر میشه. خب حالا بعد از اینکه هسته ها رو گرفتم با یه چاقو میام این پره های داخلی رو به این شکل ببینید خورد میکنم که در واقع راحت تر بتونم این رو مغز بکنم. یه قسمت چوب مانند و سفت این قسمت وسط داره، این یه تیکه، این رو سعی میکنم که جدا بکنم ببینید و بعد مجددا تا جایی که میتونم این مغز داخلی لیمو رو جدا کنم. گاهی نگاه میکنم ببینم یه وقت هسته ای توش نیفتاده باشه. تا جایی که امکان داره من سعی میکنم این مغز داخلی لیمو رو از پوستش جدا بکنم. اما یه قسمت هایی که چسبیده به پوست هستش، تا جایی که همینجوری در اثر
نوک چاقو کنده میشه میکنم، ولی اونایی که دیگه خیلی قسمت در واقع داخل پوست چسبیده به مثل این تیکه، اینو خیلی دیگه خراش ندید چون از پوست هم تراشیده میشه و داخل لیموهاتون میشه و باعث تلخیش میشه. تا جایی که امکان داره من اینها رو جدا میکنم. خب ببینید به همین شکل حالا تا جایی که میشه من اینو جدا میکنم. باقی اینها رو هم همینطور. این قسمت هایی هم که داخل هسته هست یه قسمتش ممکنه لیمو بهش چسبیده باشه، اینا رو هم میتونید جدا بکنید و هسته ها رو کامل ازش جدا بکنید. خب الان من این کار رو انجام دادم و ببین الان یه تیکه پوست افتاده بود، تا جایی که میبینم یه تیکه پوست رو هم برمیدارم. خب الان دیگه این تقریبا مغز داخلی لیمو هست دیگه، هسته و پوست خارجی رو نداره. خب حالا این رو من باید چی کار بکنم؟ این رو من باید آسیابش بکنم. برای آسیاب کردنش من داخل دستگاه میریزم دیگه. الان خیالم راحته که این پوست و هسته نداره برای تلخ شدنش. خب حالا من یه مقداری رو میتونید شما حجم بیشتری روزی، من یه مقداری کمتری رو میریزم داخل آسیاب میذارم و روشنش میکنم. بعد از اینکه آسیاب کردم حتما یک بار الک میکنم که هیچ زبری و در واقع تیکه های درشتی نداشته باشه. مابقیش رو یعنی وقتی که الک کردم مابقی این رو مجددا هر چقدر که از الکم رد شد مابقیش رو یک بار دیگه میریزم داخل دستگاه آسیابم و اجازه میدم که این دوباره توی دستگاه آسیاب کاملا پودر بشه. میبینی الان یه پودر خیلی نرم و یک دستی داریم. این گرد لیمو برای استفاده تو خورشت ها خیلی مناسبه دیگه، خیالمون راحته که هیچ تلخی هم نداره. خب اگر تا اینجای ویدیو دوست داشتید، لذت بردید و تا الان کانال من رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال آشپزشو رو سابسکرایب بکنید، لایک بکنید، کامنت بذارید و من رو حمایت بکنید تا یه ویدیو دیگه و یه آموزش دیگه. خدا نگهدار.